تو مولود شما را با بوی خوش و چمن سبز پوش خود استقبال گیرد و پایانداز شما باشد. اگرچه زاده فصل بهارید مادر جان، ولی تمام گلهای جهان نزد این زیبایی شما هیچند که هیچ عطری، هیچ باده، هیچ بوی گل برابر با بوی خوش شما نیست. مادر جان، تمام عمر خود را فدای ما کردی، سختی ها کشیدی، دور از ما درد فراق، رنج دوری، این همه تو را خسته کردن. میدونم گرچه پنهانم کنی، ولی همانا با پای ایستاده با امید ما بهر ما زندگی کردی و با وجود سختی ها لبخند زدی. پس جانم فدای این بزرگیت مادر. باور کن مادر جان، تمام دارایی و ثروت و شادی هایم شمایید. بودن شما کنار ما این خود ثروت بی‌بهاست. بگذار تا جبران کنیم هر آنچه که از بحر ما کشیدید. گرچه یک شب رنج شما را برگرداندن نمی توانیم، هم حداقل شما را شاد گردانیم، زیرا شما برای ما هم مادر بودید و هم پدر، هم تکیه‌گاه، هم قبله‌گاه، هم سجود و بود و نبود، هم ناز بردار و هم ناز پرور. مادر جان، تمام خواهش های ما را یک و یک برآورده کردید، نوابسته از سختی ها. بار شکایت از نبودن، از نداشتن، از سختی ها و از رنج ها نکردید. این است بزرگیت که همیشه خود را فدای خوشبخت. مادری عزیزم، جشن زادروزتان مبارک.